تا حالا شده عاشق کسی بشی که همه چی داره به جز مهربونی و توجه؟ این شعر سعدی رو گوش کن. ای که شمشیر جفا بر سر ما آخته ای، دشمن از دوست ندانسته و نشناخته ای. من ز فکر تو به خود نیز نمی پردازم، نازنینا تو دل از من به که پرداخته ای. چند شبها به غم روی تو روز آوردم که تو یک روز نپرسیده و ننواخته ای. گفته بودم که دل از دست تو بیرون آرم، باز دیدم که قوی پنجه در انداخته ای. ماه و خورشید و پری و آدمی اندر نظرت همه هیچند که سر بر همه افراخته ای. با همه جلوه طاووس و خرامانی کبک، عیبت آن است که بی مهرتر از فاخته ای. هر که می بیندم از جور غمت می گوید سعدیا بر تو چه رنج است که بگداخته ای. بیم مات است در این بازی بیهوده مرا، چه کنم دست تو بردی که دغل باخته ای.